مادر بزرگ‌هایی داریم که واقعاً عشقند. اگه پیش خدا رفتند یادشون گرامی. اگه بینمون هستند که سرشون سلامت. نام مادر بزرگ‌هاتون رو بنویسید، هم یادی ازشون بشه، هم چند نام قشنگ ببینیم. نام مادر بزرگ‌های من شهربانو و کنیز بود. اونا پیش خدا رفتند اما همیشه یادشون در قلبمون جاری است. مادر بزرگ عطر برنج شمال بود. کم بود نان سفره‌اش اما حلال بود. در دستهای ظرف گل سرخیش مدام یک قارچ سیب و چند پر پرتقال بود. یادش بخیر آمدن از خانه عزیز، بی پاکت نخودچی و کشمش محال بود. با او همیشه قصه و سوغاتی و غزل. با او به قول ما نوه ها عشق و حال بود. مادر بزرگ سوی خدا رفت. او مرد. این همیشه برایم سؤال بود. هرگز نمیرد آن که دلش زنده شد به عشق. او هست خواجه، شعر تو شاهد و مثال.